برای تماشای برنامه های زیبا و متنوع چینل یوتیوب ما را سابسکرایب کنید و همچنان برای تماشای برنامه های جدید علامه زنگک را نیز فشار دهید. بیننده های عزیز برنامه یک قدم، سلام بر شما. امیدوار هستم که همه صحت و سلامت باشین و از گزند تمام حوادث در امان خداوند پاک. با یک قدم دیگر در برنامه یک قدم با کابل جان عزیز، شهر زیبا و نازنین و دوست داشتنی هستیم. این بار صحبت های بسیار ارزشمند از یکی از قهرمانان عرصه هنر افغانستان را داریم. این خانم قهرمانی که من بر شما در برنامه دارم، یکی از چهره های شناخته شده هنر هستند که کارکردهایشان چشمگیر بوده و من مطمئن هستم با دیدن تصویرشان خاطره های زیاد در اذهان هر یکتان تداعی میشه. خانم نازنین، دوست داشتنی، با صفای نیت، یارمل عزیز، به برنامه خوش اومدین. سلام بر شما، بر تمام بیننده های برنامه یک قدم. در قدم نخست من شما را خوش آمدید میگم به کشورتان، به کشور زیبای افغانستان که خوش آمدین، صفا آوردین و برنامه را برای بیننده های عزیزتان پیشکش میکنیم و اما تو یک سلام خاص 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 برای بیننده هایی که ما را از طریق اسکرین شما تماشا میکنم. یاسمین جان یارمل عزیز و دوست داشتنی مردم افغانستان، بین که در این برنامه صحبت های بسیار خودمانه با هم داشته باشیم، موافق هستین؟ چرا نه؟ میگه از دوست یک اشاره از ما به سر دویدن. سر شما به امان خداوند باشه. یک از زبانتان بشنویم یاسمین کی است؟ یاسمین یارمل یک دخترک کوچک مزاری است که تولدش در مزار شریف شده و زادگاهش شهر مولا علی، دیار مولانای بلخ و زادگاه ابو علی سینای بلخی، جایی که مهد تمدن بوده، جایی که فرهنگ والایی داشته، جایی که همه اهل و بیت بلخ، مردم دانشمند، مردم فریخته، مردم شاعر، نویسنده، در همونطور یک دیار به دنیا آمدیم و بزرگ شدیم. که نمونه مثالش یاسمین یارمل است. خواهش میکنم، شما کوچک نوازی میکنین. یاسمین جان خند، بیاین بپرسیم که شما در عرصه کار هنری انتخابتان بوده؟ یا ای که تصادفاً به این هنر آمدین؟ شکلی که شما داخل دنیای هنر افغانستان شدین چی بود؟ انتخاب هنر بر من هدف بوده، نه به اصطلاح شوق، نه ذوق، نه هم به شهرت رسیدن، نه هم پول پیدا کردن، فقط هدف بوده. آها، من این هدف زندگی خود انتخاب کرده بودم. آله، ببینم به هدف رسیدین؟ بله، چرا نه؟ ما او چیزی را که آرزویش داشتیم، او چیزی را که تانستیم از طریق هنر خود ارائه بکنیم، با او هدف خود رسیدیم. از چه سالهایی است که در تلاش و پله به پله رسیدین بالاخره به یاسمین یارمل شدن قلبهای افغانها؟ ما یگانه فرزند کوچک خانواده بودیم، یگانه دختر خانواده بودیم که دیگه فرزند نداشته فامیل ما و با مرور زمان بزرگ شدیم، بزرگتر شدیم، یعنی در سنین رسیدیم که باید دیگه با طفلک های همسن سال خود بازی میکردیم، ولی ما محروم بودیم از این بازی های طفلانه که فامیل نمیگذاشتن که ما خارج از منزل برایم یا که بیرون برم، به خاطر که ما یگانه طفل خانواده بودم و کسی نمیتونست که مرا در بیرون به اصطلاح بگویم در خانه کوچکی که ما داشتیم که یک پدر و یک مادر بودن، یعنی مرا در بیرون محافظت بکنن. از او خاطر بر من مادرم گودیگک ها میدوخت، گودیگک های تکایی، گودیگک هایی که موهایشان از تار سیاه بود، گودیگک هایی که پیرنای کوچی بطن میداشتن یا لباس هایی که مروج بوده، مادرم برشان میدوخت و
ما با اونا ساتیری میکردم، با اونا دیالوگ میگفتم، با اونا هماهنگی میکردم، گاهی قهر میکردم، گاهی خنده میکردم، گاهی گریه میکردم و بسیار بسیار که دق میآوردم. بازدهخانی ما یک درخت توت بود، ما در درخت توت مادرم برم گاز انداخته بود، باز در گاز گاز میخوردم، وقتی در گاز گاز میخوردم باز آهنگ میخواندم. این آهنگ خواندنا، این دیالوگ گفتنا با مرور زمانی در وجود ما یک قسم رشد کرد، یک قسم تحول پیدا کرد، تا زمانی که ما شامل مکتب شدم. یک چیزم نباید فراموش کنیم که ما وقتی شامل مکتب شدم با مکتب سرکاری یا مکتب رسمی که فعلا اطفال دو درس میخوانند، در اینجا ما را فامیلم نگذاشتن، ما را پیش قاری قرآن گذاشتن که من کتاب الف با را از اونجا شروع کردم تا ای که امی پنج سوره را در اونجا تمام کردم، قرآن شریف خواندم. بعد از قرآن شریف من خوجا حافظ خواندم، بعد از خوجا حافظ من مرزا بیدل خواندم، بعد از خواندن مرزا بیدل که کاملا من سواد کافی پیدا کردم دیگه، بعد از او آرام نشیشتم و در تلاش ازی شدم که چگونه به مکتب را پیدا بکنم. اما بود که من 6 صنف امتحان سویه دادم و شامل صنف هفتم شدم و مکتب ادامه دادم. بسیار عالی و واقعا قصه بود که من فکر نمی کنم که در این مورد کسای هنوز چیز می فهمیدن. بله امتراست. دقیقا من خودم بر اولین بار میشنم و بسیارم قصه شیرین است که با گفتهایش من می رفتم در یادای هم تو چیزای تصویر می شد. بله من نخواستم بسیار وضاحت بتم چون برنامه شاید گنجایش نداشته باشه. کاملا راحت هستین، هر آن چیزی که دلتان است با تمام صفای نیت و صداقت میتونیم که بگوین، سنگاهش نکنین. درست است. دیگه بیایم بپرسیم که یاسمین یارمل زمانی که به دنیای هنر آمد، معلوم است که محیط افغانستان است و بودن یک دختر خانم به هنر سینما و تئاتر و تمثیل، آمدنش و خود اوجه تثبیت کردن کار ساده نیست. خیلی دشوار. و او دختری که در یک خانواده بسیار کوچک 3 نفری به دنیا میآید و به نوجوانی میرسه و بالاخره میآید به یک بحر بیکران هنر. بله. و اینجا خودش استوار سر پا نگاه میکنه. بشنویم که چی کارای کدی برازی؟ قصه های بسیار دور و دراز است. قصه هایی است که شاید هم بگیریانه و هم بخندانه. زمانی که من شامل مکتب شدم، فامیلم یعنی پدرم تو خبر نشد، حتی مادرم هم خبر نشد که من رفتم 6 صنف امتحان سویه دادم و شامل صنف هفتم شدم در مکتب روشانی بلخی. زمانی که پدرم آگاهی حاصل کرد خیلی سرم کار شد، خیلی خیلی، حتی وادار به این شد که من حتی لط و کوبم بکنن که چرا ما به مکتب میرم. ولی ما به این مبارزه خود دوام دادم و رفقای پدرم، کسایی که دوستای پدرم بود، به پدرم واسطه ساختم، از اونا خواهش کردم که به پدرم بگوین که دیگه بگذارن که من درس و تعلیم خود پیش ببرم. پدرم ترس از این داشت که مبادا خدای نخواسته دخترش در راه آسیب پذیر شود، چون یگانه فرزند خانواده است، نشه که سر دخترش یک حادثه بیاید که امیر هم از دست ندن. به این لحاظ بوده که مرا نمیگذاشت که به مکتب قدم بونم. وقتی شامل مکتب شدم، امی سال بود که برای اولین بار ما به صفت گوینده رادیو نوبهار بلخ انتخاب شدم. دوله. و در اونجا شخصیت بسیار والا و شخصیت بسیار بزرگ به اسم مولوی جمیل ظریفی که قبلا خدا مغفرتشون کنه وزیر حج و اوقاف دولت افغانستان بود، اینا با ما گوینده بودن یک جای، و اسحاق دلگیر یکی از شاعرای بسیار بلند پایه دیار مولانا، دیار بلخ، که اونا هم گاهی با ما یک جای گویندگی میکردن. و اولین قدم های ما از امی رادیو آغاز شد. بعدها در
روی استیج مکتب ترانه اجرا میکردم، پارچه های تمثیلی اجرا میکردم و به همین ترتیب در محافل و در مدارس، در محافل و مدارسی که مثلا کدام محفل محفل هنری برگزار میشد و یا هم محفل تعلیمی بر شاگردای مکتب اجرا میشد، من گاهی گوینده می بودم، گاهی هنرپیشه می بودم، گاهی هم آواز می خواندم. این همه در وجود ما بود، یعنی من هم می تونستم بسیار خوب آهنگ بخوانم، بسیار ترانه خوب می خواندم. در اون زمان ما زیاد سرود ملی و معذرت می خواهیم که باید بگویم سرود انترناسیونال می خواندیم. بله بله. و به همین ترتیب این هنر روز به روز در وجود من رشد کرد. خوب در محیطی که من بزرگ می شدم اصلا تحمل اقسم یک دختر در خانواده ها کار بسیار دشوار بود. دقیقه. و من این کار پت از پدر خود می کردم. مادرم در جریان بود، مادرم زن مهربان بود و او مرا حمایت می کرد، ولی می گفت که بسیار احتیاط کنی که پدرت خبر نشه. خب به هر صورت کم کم این گپ در گوش اقاربم، در گوش خیش و قوما رسید که گویا ما در استیج مکتب آهنگ میخوانم. یک روز پدرم به فکر از اینکه مرا تعقیب بکنه آمده بود، امیرایی را که من میرم و میایم این را تعقیب کرده بود، تعقیب کرده بود. از بخت بد زمان چی بود؟ نوروز بود، جشن نوروز و کلگی هنرمندا از کابل در مزار شریف می آمدند سالانه. بله. یک برنامه بسیار خوب برای 40 روز به مزار شریف میله سالانه و تجلیل می شد و هنرمندا از کابل می آمدند برای کنسرت ها می آمدند، برای نمایشنامه ها، اجرای نمایشنامه ها، تئاتر ها، از این قبیل گپ ها زیاد در مزار شریف مروج بود، یعنی یک ولایت فرهنگی بود واقعا. و حتی در اون زمان از ترکیه هم هنرمندایش می آمد و کنسرت اجرا می کرد. خب تصادفاً من امرای یکی از دوستایم، یکی از خورخنده هایم که امیده نام داشت، در یکی از خیمه هایی که اونجا کنسرت اجرا می شد رفتیم، از رای مکتب آمدیم رفتیم در می خیمه. وقتی پدرم میره در مکتب میبینه کل شاگردها رخصت شده و من نیستم، ایران میمانه که کجا است. خوی میایه نمیفهم چطور یک گپ بدلش میگرده که بیا که برم دمی برش تئاتر میگفتن. همون خیمه هایی که انوار میشد و در اونجا اجرا صورت کمپای میگرد. اجرا بوده. بله. بله کمپای اجرایی بود و کمپای بود که در اونجا هنر و آوازخوانی و تئاتر همه چیز اجرا میشد. گفته بیا داخل کمپ برم که دمی کمپ نباشه. تصادفا تکت میگیره میای داخل کمپ که ما خورخونده دیگه قرار سر حال دیگه دمی سر چوکیای امی کمپ شیشتیم و کنسرت تماشا میکنیم. اینا رو دیگه شما تصور بکنید. اصل ماجرا دیگه شروع شد. اصل ماجرا شروع شد. دیگه اینا رو شما تصور بکنید که با ماجرا دیگه چشم ما به پدرم مفته ما چی حالت سرم میایه. بله. دیگه شایدم زوف کردیم. شایدم بسیار بی اختیار شدیم که یک بار میبینم که دمی دست پدرم یک دانه چوب است. وای. یک دانه چوب خوبم تو دراز. که چطور مرا لد میکنه در بین اینمی کم در پیش همی قدر مردمی که در اونجا وجود داشتن در پیش همی همه قدر مردم مرا چطور لد میکنه. و من دیگه از ترس نه گریه میکنم نه هم چیز میگم و من چهار طرف سیل میکنم کی طرف مسئل میکنه و این پدر مرا زده میره زده میره و ما استاد هستم و این دختره که امیده نام داشت و امرایم بود این گریه میکنه. من دیگه میگم چوب باش که مردم طرف مسائل نکنه، چوب باش که مردم طرف مسائل نکنه و این پدر مرا میزنه دیگه. ایج دیگه نه از کسی به اصطلاح بگویم حیا میکنه نه هم از کسی میترسه. نه دیگه عصبی شده دیگه. دیگه خیلی عصبی شده. و دیگه من میگم دیگه بس از پدر نزن دیگه، بس از پدر نزن. اما خب میگم و یک دیدم که امیرا باز شد و امیر دست خورخونده من گرفتم و دویدم طرف دروازه کمپ و از کمپ خارج شده و ای پدرم از پشت ما خوش چون اینجا مرا خوب لد کرده بود دیگه دلشم سرد شده بود دیگه. من به طرف خانه بودم، خانه نزدیک ما یعنی نزدیک همین منطقه ما بودی کمپا.
آمدم خانه، وقتی که خانه آمدم دیگه گریه کردم، گریه را شروع کردم. نه دیگه بسیار شدید گریه کردم. یک وقت سعی میکنم که امی دستم پایم مثلا تختی پشت میایم دیگه رده رده شده. مادرم که دید مرا برد یک پس خانه پد کرد، گفت اگه پدرت بیا تو را امی ازیام زیادتر شاید لاتو کوب کنه، تو چطور بدون اجازه رفتی؟ خوی شوق بود، ذوق بود، اما علاقه که در من رشد میکرد. و ما روز تصمیم گرفتم که ولو بس حتی که کشتم شوم، من این اونه را باید ادامه بدم. تصمیم گرفتم در قدم اول که باید ما آوازخان شوم، ولی بعدها متوجه شدم که نه، اونه را آوازخانی من را شاید زیاد در بین خانواده ضربه بزنم. آمدم به تمثیل آمده. بسیار خوب. چقدر کارهای سینمایی و تلویزیونی و گپا را دارین و از کدام وقت به صحنه تلویزیون و سینما راه پیدا کردین؟ امی جوانی و مجب دورانه است. با مجرد که امی جوان شوی دیگه اونو موز که چشم قوم و خیشم به طرفت میمونه، چشم امو جوانای اطرافی هایتان به طرفت میمونه. خب ما همچون با اصطلاح عوام یکتاز میدان بودم، شاید نمیفهمم چی در وجود ما بود. تعداد زیاده از اقارب، خیشاوندا، کسانی که در اطراف ما زندگی میکردن، یعنی همسایه بودن، دیگه بودن، خیش بودن، قوم بودن، خب هر کدام به نحو خود، به مجرد که من 14 ساله شدم سیل از خواستگارا شروع شد. خب معلوم دار از دیگه، حال خطیب مردم در تلویزیون میبینن که چی بوده دلیلش، نام خدای زیبایی که داشتین، معلوم دار از که صف خواستگارا رو براتون جمع کرده. من فکر میکنم زیبایی مطرح نبوده، شاید چیزای دیگه در وجود من بوده که جرأت و هر کس را جلب میکردن. خب اگر مکتب میرفتم، خب میدیدم که یک استاد بر برادر خود مرا مثلا خواستگار میکنه. اگر در یک جای میبودم، یک دوست یا یک خورخوندیم به برادر خود میخواه، یا مثلا عمیم به بچه خود میخواه، یا خالیم مثلا به بچه خود میخواه. خب همین رقمی من ناگزیر بودم، بسیار در یک حالت بد قرار داشتم. میخواستم که و از طرف دیگه میخواستم این هنر را رشد بدم. و هنر را در چی صورت من میتونستم رشد بدم؟ در صورت که من استقلالیت پیدا میکنم. بله. در بین این همه خواستگارا، این همه قدمایی که مرا میخواستن، یک کس را انتخاب کردم که او همی رفیق پدر ما بچیش بود، یعنی بچی کاکایم بگویم، بچی کاکا خاندیم بود، او را من انتخاب کردم. به خاطر چی؟ به خاطر از اینکه او کسی بود که بر من تعهد کرده بود که ما درست است، ما هنرتان میپذیرم، خودتان میپذیرم و این زمینه رو برد مساعد میکنم. درست بازم اون کار کرد؟ همو کار کرد. آفرین. همیش مهم بود که بالاخره با این مبارزایی که کردین و لط خوردین و ناراحتی کشیدین، عالم مشکل و چالش، و بالاخره شما اولین قدم میره که بخاطر تشکیل خانواده گذاشتین و او هم در سن سال بسیار کم سنجیده بوده. بله. یعنی یک کار سنجیده و درست انجام دادین. بله. گرچه ما شما میبینیم که ازدواجایی که بسیار به سن سال خورده زیاد موفق نیست، یا مثلا انتخاب اشتباه میباشه، یا باعث خشونت های فامیلی میشه. حالا بریم سر از این که شما گفتین شریک زندگیتان یا مردی که برای پارتنر یا شریک زندگی انتخاب کردین حامیتان شد در کار هنر. و شما را با تمام استعداد و کیف و کانی که داشتین پذیرفت و زندگی کردین. بعدها که بیشتر آمدین و به شهرت رسیدین و گپا، معلوم دار از خب خانواده افغانی تنها یک مرد تصمیم گیرنده زندگی مشترک خود نیست، مداخله‌ای است که از فامیلایشان میشه، مادرش است، خواهرش است. وقتی بعد از ازدواج آمدین و هم تشکیل خانواده را دادین، شروع کردین و هم کار هنریتان پیشرفت دادین، در این وقت با مشکلاتی که بعد از او باز برخوردین، حتما مسئله رقابت ها بود، مسئله فامیلی بود. بله. و با این کارا شما باز چی کردین؟ بله، وقتی که من ازدواج کردم، اولین خواستم از شوهرم بود که یکی بگذاره که من تحصیلات خود تمام بکنم، یعنی هم تحصیلات دوره ثانوی خود، هم تحصیلات دوره عالی خود. یگانه خواستم می بود. دوم خواستم می بود که من بسیار علاقه دارم که باید به تلویزیون کار کنم. و به همین خاطرم بود که من خواستم زود ازدواج کنم،
یعنی شوهرم، شوهر فیلیم و همسرم این خواست من پذیرفت و امی بود که ما با هم ازدواج کردیم. وقتی که ما ازدواج کردیم کابل آمدیم، یعنی ما به مزار شریف بودیم، کابل آمدیم و در اونجا در اون زمان آقای اکبر کرگر مدیر نتاقا بود. خب با کمک از این رفیق شوهرم بود، با کمک از این ما به رادیو افغانستان آمدم و با مجرد که آمدم در قدم نخست امتحان نتاقی دادم، یعنی کامیاب شدم. خب یک چند وقت که از این گذشت، در یکی از روزا میخواستم که یک چیز را بخونم به رادیو، رفتم به استودیو که استودیو 57 بود، ماما جوشان خدا مغفرتش کنه مدیر استودیو ها بود، دیدم که رادیو درام ثبت میکنن و یکی از اون هنرپیشه‌های از این درام نامدن. استاد رفیق صادق دیگه در می فرق خود میزنه و اصابش خراب است، میگه چرا این آمده و چطور است و چنان است. یکی از دوشیزه خانم ها بود، به نظرم سیما جان بود، سیما جان نامده بود در این درام. ما ازشون خواهش کردم، گفتم میشه که من می درامه را بخوانم؟ یا یک قسم به باد تمسخر گرفتن، گفتن ولای چطوری یک آدمی که نو آمده میخواد که درامه بخونه؟ نه خو کار بسیار مشکل است. من ماما جوشون گفتم که شما ازشون خواهش کنیم بگه نمی درامه را اجازه بدین، شانس بدین، یک شانس بدین که من میرم بخوانم. وقتی که همین تکس بر ما دادن، خدا ببخشه، استاد رفیق صادق گفت که خب بیا دیگه، حال مجبور هستیم چطور کنیم، بیا دختر جان. گفت در داخل استدیو رفتم، در داخل استدیو بر ما همین ورقه را داد، ورقه را داد، گفت خیلی بگینیم نقشه بخوان. وقتی که من نقشه خواندم دیدم بسیار بر نظر من بسیار یک چیز بیمانه آمد، گفتم چقدر نقش خود یا سرمایج حساب نمی کنن. خب خیره بیا میخوانم. خدا ببخشه مشال صاحب هنریار بود، عظیم جسور بود، موبجان جبوری بود، دیگه امینو کلشان هم تو شیشته بودن، شیشته بودن دیگه، همتو کلشان یکی طرف دیگه خود سل میکنه، یکی تمسخر میکنه، یکی دیگه همتو بباد انتقاد میگیره. خب به هر حالت من این نقش اجرا کردم. شما باور بکنین که یک بار خواندم، یک بار خواندم کلشان چک چک کردن و همون لحظه مرا گفتن که تو میتونی که بیایید مدیریت قبول شدین با اولین امتحان خودتون. با اولین امتحان، با اولین نقشه که من خواندم، امو روز روز من دیگه شعبه نتاقا را ماچ کردم، آمدیم به هنر ادب، آمدم به هنر و ادبیات، امو روز روز آمدم که روز دوم نشد. فکر کنین که یک خانه میره که به خاطر پر کردن خانه خالی اجازه نمیدادن، بالاخره به حد توانا و قهرمان بود که تانست یکی از هنرپیشه های معروف در این فیلم افغانستان، در فیلم مردها را قول است، حماسه عشق و فیلم های نامدار دیگه بیایند در صحنه. فلحاظ و بیننده های عزیز، من ادعا میکنم که زن افغان قهرمان است. نمونهش اینجا است که میبینین و هر زنی که در افغانستان زندگی میکنه و میتونه که با پای خود با کشیدن عالم از مشکلات بیایه و کار بکنه، باید و باید لقب قهرمانی برش داده شوه و ایره ما با تفاوت از این که مقایسه بکنیم زندگی زنان در بیرون از افغانستان و زندگی یک زن در داخل افغانستان. زن افغان بودن کار ساده نیست. دقیقا نمتر است. بسیار مبارزه میخواه، بسیار مشکلات میخواه، بسیار از خود گذری میخواه. خب به مرور زمان وقتی من کار من با رادیو آغاز کردم، خواندن داستان ها شروع شد، خواندن دراما ها شروع شد و در یکی از روزا بود که رایلا جان ولیار، یک دوستم که شاید شما هم بشناسینش، یک اسپات از رادیو تلویزیون تعلیمی به رادیو افغانستان آمد، به تلویزیون ملی افغانستان آمد که تلویزیون ملی هم دیگه تازه ایجاد شده بود، دمو زمان ها بود، آمد و مرا دید، گفت که شما یک اسپات کار میکنین. گفتم اسپاتش چیست؟ گفت اسپات یک مثلا یک نمایشی است که ما مردم میفهمونیم که این مردم آگاهی رسانی هم چی چیزه. بله آگاهی رسانی هستن. من قبول کردم، گفتم ما چرا نیم همراه کی؟ گفت همراه رایلا جان ولیار. گفتم حتما چرا نه. این هم مثل امروز در چمن رادیو تلویزیون ملی در باغچه‌ای که هست رادیو تلویزیون داره پشت استدیو ها اینجا رفتیم، امین ای اسپات ثبت شد. ای اسپات دیگه اولین کارم بود که در مورد پاکت های او آر اس بود.
وارث یک ماده کیمیایی است یا دوایی است که برای اطفال که اسهال میشن برای از اونها داده میشه. بله بله. وقتی که این نشر شد، خب طبیعی است که تلویزیون یک تلویزیون بود و اون تلویزیون زیبای افغانستان. بله کل مردم می دیدن، خب مردم تشنه تلویزیون بودن و یک تلویزیون و اعلانات هم دیگه دقه به دقه نشر میشه. خب چشم کارگردان ها به این افتید. اولین فیلمی که بر من پیشنهاد شد فیلم بود که بعدا دختر دیگه بازی کرد، قدیر دانش او را می ساخت امرای فقیر جان نبی که خدا مغفرتش کنه. نام فیلم بود دختر با پیرن سفید. بله بله بله. دختر با پیرن سفید که بهترین فیلم بود، ولی متاسفانه که من دیگه تازه چون آرسی کرده بودم مادر می شدم و این مانع شد که این فیلم بازی نکنم. تا وقتی که من بخیر مادر شدم و طفلم به دنیا آمد، باز بعد از او بود که این همی اثبات سبب شد که فیلم ها را یکی بعد دیگه بازی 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 و بالاخره شما را بیارن به سینما، اوج شهرت کاری در هنر سینما. ثمره زندگی مشترک امی مرد حامی شما با شما چی از چند طفل است و چه مصروفیت ها دارن؟ کسی از اطفالتان آمدن به هنر یا دوست داشتن یا خیر؟ فریبا جان قند، خودتم یک خانم هستی که خیلی مبارزه کردی. خیلی من میفهم در زمان که من مزار شریف بودم، خودتم میدونم دختره که بسیار جوان و مقبولی بودی و من زیاد راستی بگویم ایره به خاطر از اینه که ما شما مصاحبه می، اما حقیقت هایست که باید ما شما خانم ها اما عقبوی باشیم. همیشه میدیدم که مثلا خود دو زمان که تازه حکومت جناب کرزی آمده بود، خودت به صفحات تلویزیون آمدی و خیلی شهرت کشیده بودی در صفحات شمال، شما را خیلی مردم دوست داشت. دخترک بسیار جوان بودی. ما گاه گاهی بر دختر خود میگفتم، میفهمین این دختر ما بسیار خوش دارم، میفتم شما هم باید این یک نتاق شوین، این یک جسارت داشته باشین. ولی بعدها در افغانستان به این نتیجه رسیدم که ما خو قربانی شدیم. ما خو بسیار تنهای دوست و دشمنه شنیدیم، بسیار عرفای نادرست تحمل کردیم، ولی چرا جگرگوشه های ما امی رنجی را که ما کشیدیم؟ اگر شما باور کنین من یه همسرم در کنارم نمی بود و اگر ما امی شوهر خوب خدا نمی داشتم، حالا شاید من دیگه در دنیا هم نمی بودم. شاید من امی نزدیکای خودم از بین می بردن، مردم دیگه شاید دست داد از این می شدن که راه های بر ما صدر رای ما قرار بتن، من به چالش ها بکشانن، به منجلاب غرق کنن. این گپ ها بسیار زیاد از در جامعه ما دقیقا. و ما خدای خدا را سپاسگزار هستم که اول خدا را دارم، دوم امی همسرم که این مرا آمی بوده در زندگیم و کسی بوده که هضمه که در رنجش او بیشتر میفهمم. شما منیس یک خانم رسانه ای میفهمین که یک مرد بله، که خانم بله. در رسانه باشه او چی رنجای را تحمل میکنه در محیط افغانستان، چی تنهایی را او تحمل میکنه. دقیقا. و به این خاطر بوده که ما اولادای خدا نخواستیم که تشویقشان کنم، گفتیم اگر کدامش روز خواستم که به تلویزیون بیاین، به سینما بیاین، من مانیشون نمیشم، اما هرگز نمیگم شونه که بیاین به سینما، بیاین به تلویزیون. میفهمم. ولی با وجود از یام دختره که کلان من دکتر است ماشاءالله، تمنا جان دختره که خوردم سجه جان اصلا فهفت گوینده و بسیار یک نطاق ورزیده تلویزیونی ملی بود، بهترین برنامه را اجرا میکرد، آل فعلا در آلمان است، درس ماستری میخوانه. بسیار خوب. دختره که دوم مام در یک فیلم آلیودی بازی کرد، صدف جان که 6 سال داشت دو بازی کرد که دو هم جایزه اول گرفت. و آل فعلا محصل طب است در پوانتون کابل. ماشاءالله. دختره که خورد خوردم 15 زمین شناسی میخونه، سمستر اول است فعلا. و یک بچه دارم، بچه مام در هندوستان لسانس خود گرفته و یک افسر ارشد اردو است. ماشاءالله. من ادعای ناحق نمی کنم وقتی میگم که زن افغان قهرمان است. معلوم است که زن افغان یک مادر قهرمان هم است. تربیت کردن اطفال سالم تحصیل یافته در کنار کار با مشقت شما که در عرصه هنر بوده، این کار ساده نیست که هم بتونی
در اوج شهرت کاری خودت برسانی، موقف یا امو کریرت بسازی و هم در این زمان طفل تربیت بکنید، تربیت سالم برش بدی که اونا بتونن مستر خوب خدمت شوه. ماشاءالله شما کارهای بسیار ارزنده کردین که هر کدوم از ایره دست کم اول خودتان نگیرین، فکر نکنین که ما کاری نکردیم و بعدش بگذاریم که مردم قضاوت کنن که کاری که شما کردین کار دست کم نبوده. و ایره ما براتان بسیار صمیمانه تبریک میگم این موفقیت ها را و آرزو میکنم که هر آن آرزوی خرد و رزی که باقی مانده به اوام شما نائل بین. یاسمین یارمل، بیا من ازت پرسان بکنم که در زندگی چی چیزی گاهی گاهی تو را وادار به این میشه که میره در یک گوشه به خاطرش اشک بریزانی؟ بازار عشق میه، یعنی به این حد احساسات است؟ ما خیلی آدم احساسات رقیق دارم. ناراحت میشید میگذاریم از این سوال؟ نه باید بگویم. درست فهمید. یک مشکل که من زیاد افسرده ساخت این بود که دخترکای من بسیار دخترای با فراست، بسیار تعلیم یافته و بسیار بگویم با دانش هستن. یک زمان هنوز دختر کلانم عروسی نکرده بود، چند نفر خواستگارا آمدن خانه، بسیار در سطح بالا آمدن، چون دخترک مرا دیده بودن و مجرد که در خانه آمدن که دیدن که من هنرپیشه هستم، همی که رفتن آل دختر مروسی کرده و این دردش تا به امروز مرا رنج میده. و ما اتر سالها با خود فکر کردیم و هنوزم فکر میکنم که ای وای ما چی کار کردم که در جامعه سنتی مثل افغانستان کار را انتخاب کردم که صدمش به اطفال بیگناه میرسید. بین به از یک دید دیگه ببینیم. بله. شما ما پیشتر گفتم شما کار کمی نکردین. این مشکل در شما نیست. مشکل در برداشتایی است که از شما میشه در همچون یک جامعه که ما شما زندگی میکنیم. بله. خب فرق نمیکنه. یک کس به خاطر از اینکه درک نکرد که هنر والای موسیقی، هنر یا تئاتر یا تلویزیون یا سینما، این هنر پاک و ارزشمند است. بله. از این دید نتونست قضاوت بکنه. ایره شما براتون یک یأس یا ناامیدی تلقی نکنین. نه به هیچ وجه. مشکلی که در کار هنری وجود داره چی است؟ چرا باید بد تلقی شوه؟ چرا؟ در هیچ کشور از دنیا به این اندازه بی ارزش دیده نمیشه. بله. بجز از افغانستان. بله دقیقاً. ما یک مسئله را میخوایم بگویم که زمانی که مثلا طبیعی است که هنر تمثیل، هنر سینما، هنر تئاتر، هنر تلویزیون اینا پدیده‌هایی هستند که وارداتی هستند. بله. در کشور ما پیش زمینه‌ای نداشته، یعنی از کشورهای بیرون وارد افغانستان شده. و ما می‌بینیم که این هنر یک هنر بسیار والا و با ارزش است. ما نباید این را نادیده بگیریم و منیست یک ارزش، باید این را قبول کنیم. اما متاسفانه در جامعه که ما زندگی می‌کنیم با این فقر فرهنگی که دامنگیر ملت ما هست، هیچ گاه مردم ما تا هنوزم که هنوز است و ما و شما در مجموع در کنار هم قربانی های فراوان دادیم، همه دور شدن از خانواده، دور شدن از اجتماع، دور شدن از خویش و اقارب، همه کار ساده نیست فریبا جان. در یک اجتماعی که 90% مردم تو را نپذیره و 10% مردم بپذیرید، این کار بسیار دشوار است. مطمئن. کار ساده نیست. مسائل بسیار ارزشمند را از شروع تا به امی لحظه شما صحبت کردین. اگر من با عنوان یک سوال بسیار کوتاه از شما پرسان بکنم، چه چیزی گاه شما را از دل خوشحال می سازه؟ وقتی کدام کار را انجام می دین احساس می کنین که بی نهایت خوشحال هستین؟ باور کنین هر روز که من برای شوتینگ میرم یک صحنه را بازی میکنم، یک آلت و کاملا دگرگون میشه، کاملا یک انسان شاد میشم، یک انسانی که من فکر میکنم خیلی جوان هستم، خیلی شاداب هستم، خیلی
احساس آرامش میکنم، احساس خوشحالی میکنم. هر روزی که من کار هنری را انجام میدم، دو روز فوق العاده خوشحال میباشم. بسیار عالی. و این باعث فرحت من میشه. این به این معنی است که عشق به هنر و به کارتان داره. یک سوال دیگه اگر از شما بکنم، شما را خودتان با عنوان داور تعیین کنم و شما کسی هستین که در امی چوکی شیشتین و زندگی یاسمین یارمل دخترک کوچک که در یک خانواده سه نفری از مزار شریف زندگی را آغاز کرد و بالاخره آمد در عرصه هنر و مطرح شد و معروف شد و چهره شناخته شده شد، این را ارزیابی بکنین و از ده نمره خودتان یک نمره بدین. چند نمره میدین؟ اگر من یک داور باشم من 100 نمره میدم. ده نمره کم از برتا؟ نه، ده نمره بسیار کم است. من میفهمم. چیزی را که من خواهیم در آخر یادآوری بکنم اوی است که باید بیننده های برنامه یک قدم بفهمند که یاسمین یارمل افتخارات هم در پهلوی تمام شکوه هایی که امروز در برنامه ما از روزگار هنرمند افغانستان داشت، اینا بسیار تقدیرهای هم شده و اسم های بسیار والای هم مسما شدن که اینا را بشنویم از زبان خودشان که چی افتخارات داشتن و چی افتخار آفرین بر افغانستان بودن. خب ما بار تحسین نامه ها و تقدیم نامه ها بیخی فراوان است که گرفتیم، شاید الماریا پر شده باشن، ولی فستیوالایی هم رفتیم، سفرهای خارجی هم داشتیم که از خود همون کشورها دعوت شدیم، کشور فرانسه، ژاپن، هندوستان، تاجیکستان، ازبکستان، بعضی کشورهای دیگه که یادم نمیاد رفته باشم، مثلا مالزیا، اینجا دیگه جوایز مطبوعاتی سوم هم گرفتیم، دوم هم گرفتیم و سه بار لقب بهترین هنرپیشه سینما را گرفتیم و سه بار جایزه اول گرفتیم و این همی تمام زندگی ما بوده. شما افتخار ما رو ببخشید، سال 2010 لقب سفیر سال ملل متحده هم از آن خود کردم و به نام مادر سینما هم مطرح شدیم و کل جوانایی که امروز در سینمای افغانستان هستند مرا به نام مادر سینما می‌شناسند. این افتخارات که شما داشتین براتون تبریک میگم، موفقیت های هرچی مزید را براتون تمنا میکنم. بسیار بسیار سپاسگزار هستم که وقت با ارزشتان برای برنامه یک قدم گذاشتین و ما مطمئن هستم که بیننده هایی که برنامه یک قدم دیدن از کلمه کلمه و از صحبتی که شما بهشون داشتین شدیدن لذت بردن. دیگه خدا کنمت رو بوده باشن. با سپاسگزاری زیاد از شما و آرزوی موفقیت هرچی بیشتر برای شما، جهان سپاس که آمدین و برنامه یک قدم را با صحبتهایتان شیرین و شیرین تر ساختین. خوب، من هم از خودت شخصا تشکر میکنم و از بیننده های عزیزی که حوصله میکنن و این برنامه را تماشا میکنن، زیاد سپاسگزارشان هستم و تشکر که خودت باز هم در راستای غنامندی فرهنگ با وجودی که دورستی از افغانستان ولی باز هم بیکار ننشستی و کارهایی میکنی که این فرهنگ غنی میسازه و به غنامندی فرهنگ ما میافزایه. تشکر از خودت و تشکر از همچو خانم هایی که در اروپا ما میبینم زندگی دارن، سپاسگزارشان هستم که در روشن ساختن از آن مردم کارهای بسیار ارزشمند و والایی را انجام میدن. ما امیدوار هستم که هیچ گاه افغانستان دوستای عزیز در بیرون هستین، افغانستان را فراموش نکنین، با امید از اینکه ما همیشه در یک فضای صلح زندگی بکنیم، در یک فضایی که همه روشنایی باشه، همه ترقی باشه، همه پیشرفت باشه، بازم ما به عقب بر نگردیم و او دورای سیاهی را که ما تجربه ش کردیم در افغانستان دوباره تکرار نشه. بیننده های عزیز برنامه یک قدم، ای بود داشته های این برنامه که تقدیمتون کردم. امیدوار هستم که داشته های این برنامه همچنان طرف توجهتان قرار گرفته باشه و تا یک قدم دیگر و یک عزیز دیگی که در برنامه خود بود، هر یکتان به الله به همتا می سپارم. خداوند یار و مددگارتان.